این چه وضعی است در این مملکت؟ ملت ایران تا کی باید منتظر باشن که شماها از اون گرفتاری هایی که میگید داریم در ادارات بیرون بیایید؟ 1.5 سال بیشتر گذشته است از این انقلاب. من از شماها عذر میخواهم، من از ملت ایران عذر میخواهم. من از ملت ایران عذر میخوام. من از این مادرهایی که بچه های خودشون را از دست دادن معذرت میخوام که عرضه این را ندارم که کار را درست کنم. من از پیشگاه پیغمبر اکرم معذرت میخوام. من از پیشگاه ولی عصر امام مهدی سلام الله علیه معذرت میخوام. ما نتوانستیم برای شما کاری انجام بدیم. ما ضعیف هستیم.